تسخیر فطرت، میلاد آدم. نعرزد عشق که خونین جگر پیدا شد. نعرزد نعرزد عشق که خونین جگر پیدا شد. حسن لرزید که صاحب نظر پیدا شد. حسن لرزید که صاحب نظر پیدا شد. فطرتا شفت که از خاک جهانی مجبور. فطرتا شفت که از خاک جهانی مجبور. خودگر خود شکن خود نگر پیدا شد. خودگر خود شکن خود نگر پیدا شد. نعرزد نعرزد عشق که خونین جگر پیدا شد. حسن لرزید که صاحب نظر پیدا شد. حسن لرزید که صاحب نظر پیدا شد. خبر رفت ز گردون به شبستان ازل. خبر رفت ز گردون به شبستان ازل. حضره پردگیان پرده در پیدا شد. حضره پردگیان پرده در پیدا شد. نعرزد عشق که خونین جگر پیدا شد. حسن لرزید که صاحب نظر پیدا شد. حسن لرزید که صاحب نظر پیدا شد. حیات آرزو به خبر از خش به آغوش حیات. چشم وا کرد و جهانی دیگر پیدا شد. زندگی گفت که در خاک تپیدم همه عمر. زندگی گفت که در خاک تپیدم همه عمر.
تا از این گنبد دیرینه در پیدا شد. زندگی گفت که در خاک تپیدم همه عمر، تا از این گنبد دیرینه در پیدا شد، تا از این گنبد دیرینه در پیدا شد. نعره زد نعره زد نعره زد عشق که خونین جگر پیدا شد. حسن لرزید که صاحب نظر پیدا شد، حسن لرزید که صاحب نظر پیدا شد.